بینندگان عزیز، هممون به دنبال اخبار مذاکرات بین ایران و آمریکا هستیم. اینکه در مذاکرات چی رخ میداد و در اتاق مذاکرات چه اتفاقی میافتاد. ما کلی پول دادیم، همکارمون رو فرستادیم به عمان تا از اخبار داغ مذاکرات ما رو باخبر کنه. سلام. طبق اخباری که به دستم رسیده، امروز ایران و آمریکا در اینجا یعنی عمان وارد مذاکره میشن. خب ادامهش فعلا تا همینجاشو میدونم. من متوجه شدم که مورد اصلی مذاکرات موضوع هسته‌ای ایرانه. خب اینو که خود ترامپ هم گفته بود. آقا شیرین کام باشی، شما چای رو بذار، من اومدم. آقا ضبطه. من خیلی سعی کردم که از پشت درهای مذاکره از گفتگو بین دو طرف با خبر شم. خب هیچی دیگه، فقط سعی کردم، نتونستم خبری بگیرم. آقا یه خبر همین الان به دستم رسید. چی شده؟ مذاکرهشون همین الان تموم شد. خب نتیجهش چی شد؟ هیچی، افتاد واسه هفته دیگه. بابا ریدی.